شقایق نوروزی بازیگر و فعال حقوق زنان هم از بارسلون با ما همراه شدن. خانم نوروزی، این خشونت ها فکر میکنید که آیا تأثیری میذاره بر روند مبارزات زنان ایران؟ بخصوص که الان میبینیم که زنان نه تنها با همدیگه در این مورد متحدتر شدن، بلکه حتی مردها هم دارن از اون حمایت میکنن. بله، ببینید روند مبارزات زنان در ایران تغییراتی کرده، نه فقط به خاطر خشونت هایی که داره اتفاق میفته، به خاطر تصمیمی که به نظر میرسه زنان جمعی گرفتن در مورد ناکارآمد بودن وضعیت اصلاح و تغییر، دیدن اینکه این ناکارآمد هست و قرار نیستش که چیزی تغییر بکنه و گوش شنوایی نیستش در اونجا. واقعیت این هستش که درست میگید، روند مبارزات زنان از یک مبارزه مدنی دیگه تغییر کرده و تبدیل به مبارزه سیاسی شده که چهرهای بسیار جدی به خودش گرفته در مورد مسائل، به ویژه مسائلی که خشونت، ببخشید، حکومت تمام این سالها سعی میکرد با سرکوب کنارشون بزنه، مثل مسئله حجاب اجباری، مثل مسئله خشونت جنسی، چیزهایی که قربانیان دو تا ابزار سرکوبی که اتفاقا قربانیان زیادی از جامعه زنان گرفته و هنوزم داره میگیره، مبارزه زنان لااقل در این دو تا حوزه جدیتش داره نشون میده که تصمیم دیگه جمعی گرفته شده توسط زنان و اونم این هستش که در واقع به صورت جدی مسئله رو ساعت سیاسی کردن و بابتش دارن هزینه های بسیار بسیار سنگینی میدن، آنقدر که دیگه ما حتی فرصت نمی کنیم که از این سوگواری به سوگواری بعدی برسیم، یعنی حتی فرصت نمی کنیم که مکس بکنیم بر سر یکی از این داغهایی که به دل ما گذاشته میشه. انقدر که زنان دارن در واقع پس میزنن این خشونت رو، تبعاتش رو میپذیرن و باز قدم بعدی رو برمیدارن. خب ولی خانم نوروزی، خب الان میبینیم که این اتفاقات اینچنینی باعث افزایش نفرت هم میشه، واقعا افزایش نفرت در جامعه نسبت به این موضوع و نسبت به حکومت. فکر میکنید که آیا این نفرتی که داره پخش میشه آیا به ضرر حاکمیت نیست؟ من اسمش رو بیشتر خشم میذارم، خشم درست و به حقی هم هستش، من قطعا به ضرر حاکمیت هستش. اما نکته مهمتر این هستش که الان گروه های سیاسی از این میزان نیرویی که از این خشم داره تولید میشه در جهت تغییر چه استفاده ای باید بکنن. درست میگید مردم به زنان پیوستن در این مبارزات، اما هزینه اصلی رو همچنان زنان دارن میدن. در واقع پیش دار این مبارزات زنان هستن. الان سوال مهمی که به نظر من باید اینجا پرسیده بشه این کسی، این خشم به رسمیت شناخته بشه، نیروهای محرکش، موتورهای محرکش که زنان هستند در واقع به رسمیت شناخته بشن، نیروهای سیاسی الان باید متوجه باشن که سهم زنان در آینده سیاسی ایران چی هست، در استراتژی که همین الان برای تغییر دارن میچینن در خود مسئله سیاسی ایران، نه فقط در مورد مسئله زنان، چی هستش. زنان با این حجم از مبارزه، با این میزان از شجاعتی که دارن از خودشون نشون میدن، دارن نشون میدن که چه سهم مؤثر و مهمی و جدی در تغییر دارن برای اینکه این وضعیت استبدادی با امید به یک وضعیت به سامان آزاد برسه. خب نقش فعالین حقوق زن و کلا فعالین رو چطور میبینی؟ چطور میتونن در این زمینه کمک رسان باشن و به مردم ایران کمک کنن؟ فعالین حقوق زنان در کنار این زنان هستند، در بسیاری از موارد پشت سر زنانی که در داخل ایران دارن این هزینه های سنگین رو میدن دارن حرکت میکنن. این سوال مهمی هم هست از این جهت که گروه هایی هم که عاملیت زنانی که در داخل ایران دارن این مبارزات رو میکنن و این هزینه ها رو میدن به رسمیت میخوان نشناسن یا نامرئیش بکنن رو یک بازنگری در این وضعیت بکنن، دوباره به ناخواسته همراه نشن با اون گفت زمان سرکوب جمهوری اسلامی که گروه های زنان رو میخواد از همدیگه جدا بکنه، عملیات زنان در داخل ایران رو میخواد ازشون بگیره و اینها رو نشون بده که وابسته هستند به کسانی یا به ایده های خیر، اینطور نیست. کشته شدن مهسای عزیز، خونریزی داخلی سپیده رشنو دیگه باید نشون به ما بده و هزینه های دیگه شلر که در مریوان چند روز پیش در واقع اون قیام رو به باور من کرد برای یادآوری کردن شدت خشونت جنسی در اون جامعه، باید نشون بده که زنان چقدر در خود اون داخل رهبری جنبش رو به دست دارن. همه فعالین زن در کنار اینها و پشت سر اینها هستن. الان مهم این هستش که این
این بازنگری رو گروه هایی که میخوان نقش عملیات زن رو وابسته به جای نشون بدن انجام بدن در این موقعیتی که بسیار حساس تمام جهتگیری ها و موضع‌گیری هایی که داره از سمت گروه های سیاسی انجام میشه. سپاسگزارم از شما شقایق نوروزی، بازیگر و فعال حقوق زنان از بارسلون، با ما همراه بودیم.